یه انگیزه‌ای وسط همه بحبوحه ها، یه ملایم مهربون که کمتم قشنگه. تو یه نشونه‌ای برای جریان زندگی، برای دیدنت با تا جایی که میتونی سر و بالا بگیری. یه باوقار عاشق آرامش و یه تلاطمی توی وجود خودت. یه گاف صندوق اماناتی برای همه رازهای دنیا. یه نقاشی پر رمز و رازی مثل چشای مونالیزا. تو یه نظمی تو بی نظمی دنیا. آره، آبی، یه آبی به بزرگی آسمونی که زندگی هر چقدر هم عبرت کنه با صاف و ملایم میشی، لبخند میزنی، میگی هنوز آخرش نیست، من نمیبازم. یه جایی از دلت روشن میشه و جرقه آروم میزنه. یه گرمایی که نمی سوزونه نمی ترسونه، فقط هست. اصلا توی زردی، یه زرد نرم و ملایم، مثل اول نور صبحی که بی اجازه میاد رو صورتت میشینه، مثل خنده‌ای که بی دلیل میاد و میمونه. تو زردی، نه از اون زردای خسته کننده. از اونایی که دلو گرم میکنن، که حتی وقتی همه چی ساکته یه گوشه دنیا هنوز داره به امید فکر میکنه. تو همون نوری هستی که از لای پرده رد میشه، طرح خاصش رو صورتم نقش میندازه مثل نقاشی قشنگ. یه تیکه آفتاب کوچیک توی وجودت داری. هر چقدر دنیا سرد بشه باز راهش پیدا میکنه تا به روزنه برسه. یه خوش رنگ صبوری که بلده توی شلوغی فکرها یه نقطه هم بسازه، یه جایی برای نفس کشیدن، برای دوباره دیدن خودت. و زندگی هر چقدر بخواد رنگ تو کم رنگ کنه، تو باز میدرخشی، آروم، بی صدا، اما موندگار. لبخند میزنی و میگی نور هست، از هنوز میشه ادامه داد. اما وسط همه نامهربونی های دنیا تو آبی ترین بمون.